در سالهای اخیر یکی از جدیترین چالش‌های دفاعی ایران احتمال حمله اشباعی یا حجم بالای موشک‌های کروز بوده است. حمله‌ای که می‌تواند از سوی آمریکا، رژیم اسرائیل یا دیگر کشورهای منطقه‌ای رخ دهد و هدف آن پر کردن آسمان ایران با ده‌ها مسیر پروازی دانلود شده، ارتفاع پایین، سرعت نزدیک به 8 ماخ و توانایی مانورگریزی باشد. در این ویدیو تحلیل می‌کنیم که اگر 500 موشک کروز به طور همزمان به سمت ایران شلیک شوند، چه لایه‌هایی از پدافند وارد عمل می شود، چه سامانه‌های نقطه زن هستند، چه ضعف‌هایی وجود دارد و آیا ایران واقعاً توان مقابله با چنین حمله ای را دارد یا خیر. این تحلیل ترکیبی از اطلاعات شناخته شده، الگوهای دفاع مدرن و روند توسعه فناوری بومی است. آغاز سناریو را از لحظه‌ای فرض می‌کنیم که 500 موشک کروز در آسمان منطقه در حال نزدیک شدن به مرزهای ایران هستند. موشک‌هایی که احتمالاً از هواپیماهای دور ایستا، زیردریایی‌ها، ناوشکن‌ها، سکوهای زمینی یا ترکیبی از همه اینها شلیک شده اند. نخستین واکنش دفاعی ایران به چنین حمله‌ای نه شلیک موشک بلکه فعال شدن لایه پیش هشدار فضایی و راداری است. ایران سالهاست که رادارهای برد بلند، شبکه‌های رصد غیرفعال، سامانه‌های غیرفعال و حتی سامانه‌های شنود رادیویی را برای کشف زود هنگام چنین حملاتی تقویت کرده و رادارهایی مانند قدیر، سپهبد حاجی‌زاده، معراج و شبکه‌های غیرفعال 360 درجه اولین لایه‌ای هستند که مسیرهای پروازی موشک‌ها را تشخیص می‌دهند. نکته مهم آن است که کروزها معمولاً در ارتفاع بسیار پایین پرواز می‌کنند و کشف آنها به برد رادار کمتر وابسته است و بیشتر به تراکم شبکه رصد نزدیک زمین، نقطه‌ای که ایران به دلیل جغرافیا و استقرار رادارهای متعدد نسبتاً قدرتمند است. پس از کشف اولیه، فرماندهی یک پارچه پدافند وارد مرحله دوم می شود. مشخص کردن مسیرهای نفوذ، تخمین جهت حمله، اولویت بندی اهداف و فعالسازی پدافند لایه‌ای. برخلاف تصور رایج، ایران برای مقابله با کروز تنها به یک سامان متکی نیست و شبکه‌ای از لایه‌های کوتاه برد، میان برد و چند منظوره را دارد که همه آنها برای تهدیداتی با سرعت زیر صوت طراحی یا تقویت شده اند. یکی از مهمترین سلاح‌های ایران علیه سونامی کروز سامانه‌های کوتاه برد موبایل هستند. سوم خرداد، طبس، مجید، مصباح، رشید و نسخه‌های جدیدتر توپخانه و موشکی که همگی قابلیت شلیک سریع، قفل کوتاه مدت و درگیری پیاپی دارند. این سامانه‌ها نه تنها به صورت مستقل عمل می‌کنند بلکه در شبکه فرماندهی قرار گرفته‌اند و زاویه حمله، فاصله و تعداد اهداف به طور خودکار بین واحدها توزیع می‌شود. در این سناریو، زمانی که اولین موج کروزها به فاصله 300 تا 200 کیلومتری مرز می‌رسند، سامانه‌های میان برد لایه اول وارد عمل می‌شوند، مانند باکسه ایرانی، 15 خرداد، سوم خرداد نسخه بلوکی، تلاش، مرصاد 4 و حتی سامانه‌های جدید مجهز به رادار. وظیفه این سامانه‌ها کاهش فشار روی لایه‌های کوتاه برد است تا موج اول حمله در همان ارتفاع متوسط یا ورودی مرزی نابود نشود. ایران برای چنین حمله‌ای از مزیت تعدد سامان بهره می‌برد. صدها لانچر در سراسر کشور مستقر است و برخلاف برخی ارتش‌ها که تعداد کمی سامانه پیشرفته دارند، ایران تعداد متوسط اما بسیار وسیع از سامانه‌های میان برد دارد که قابلیت شلیک پیاپی و پراکندگی جغرافیایی آنها باعث می شود حمله اشباعی به طور کامل روی یک نقطه متمرکز نشود.
در موج دوم درگیری، زمانی که کروزها وارد عمق کشور می شوند، نقش سامانه های مجید و طبس مهم می شود. این سامانه ها با موشک های سبک، سرعت واکنش بالا و رادارهای درگیر شونده کوچک عمل می کنند و از آنجا که کروزها در ارتفاع بسیار پایین و سرعت قابل پیش بینی حرکت می کنند، این سامانه ها قادرند با زاویه گیری مناسب برخورد 90% داشته باشند. مزیت مجید و طبس این است که امکان نصب روی خودروهای تاکتیکی وجود دارد و تحرک پذیری آنها مانع هدف قرار گرفتنشان در حملات بعدی می شود. اما نقطه عطف مقابله ایران با 500 کروز نه موشک ها بلکه لایه جنگ الکترونیک است. ایران سالهاست روی ساخت اخلالگرهای باند ایکس و کیو کار کرده و توانسته سیگنال های هدایت و ناوبری موشک های مشهور مانند تامهاوک را هدف قرار دهد. در یک حمله واقعی تعداد قابل توجهی از کروزها نه با انهدام موشکی بلکه با گم کردن مسیر، سقوط، انحراف یا برخورد با اهداف فرعی بی اهمیت از بین می روند. این روش ارزانترین راه مقابله با کروز است و ایران دقیقاً روی همین مزیت حساب باز کرده است. لایه جنگ الکترونیک احتمالاً 20 تا 30% از کروزها را ناکارآمد می کند، به ویژه در مناطقی که جغرافیا ناهموار است و امواج هدایت کروز به راحتی بازتاب می شوند. حالا تصور کنیم 500 کروز وارد عمق کشور شده اند. حتی اگر 150 تا 200 عدد از آنها در مرز نابود شده باشند، هنوز فشار سنگینی روی پدافند وجود دارد. در این شرایط لایه توپخانه پدافندی کار را به دست می گیرد. مصباح، سراج، ذوبین و توپ‌های 35 میلیمتری ارتقا یافته با فیوز هوشمند و نسخه بومی سامانه‌های توپ و موشک ترکیبی هستند. این آخرین حلقه دفاع است و وظیفه آن شکار اهدافی است که از دید رادار پنهان مانده اند یا در نزدیکی اهداف حساس وارد فاز نهایی شده اند. توپخانه دارای نرخ آتش بسیار بالا است و برای مقابله با موجهای فشرده کروز آخرین سد قابل اعتماد محسوب می شود. در سناریوی تحلیلی این لایه می تواند 10 تا 15% دیگر از کروزها را نابود کند. حال سوال اصلی، آیا حتی پس از تمام این لایه ها هیچ کروز یا موجی به هدف نهایی نمی رسد؟ پاسخ این است که در هیچ کشوری، حتی آمریکا یا روسیه، دفاع مطلق وجود ندارد. اما مهم است که بدانیم ایران برای کاهش خسارت از تاکتیک‌های دیگری نیز استفاده می‌کند. جابجایی سریع تأسیسات حساس، سیلوهای فریب، اهداف کاذب حرارتی، سامانه‌های شبیه‌ساز راداری، استتار تعدیل شده و شبکه مدیریت بحران که باعث می شود حتی اگر درصدی از کروزها عبور کنند، اثرگذاری آنها کاهش یابد. از 500 عدد موشک کروز بین 350 تا 420 عدد در لایه‌های مختلف پیش از رسیدن به هدف نابود یا منحرف می‌شوند. باقی ممکن است وارد مرحله نهایی شوند، اما آمار موفقیت توپخانه و اخلالگری تعداد برخورد مؤثر را به حداقل می‌رساند. نتیجه این که حمله اشباعی 500 فروندی قطعا خسارت ایجاد می کند، اما نمی تواند ساختار نظامی ایران را فلج کند. دلیل آن هم اتکای ایران بر پدافند لایه‌ای، تحرک بالا، توپخانه مؤثر، جنگ الکترونیک گسترده و تعداد زیاد سامانه‌های میان برده است که امکان اشباع کامل آنها تقریبا غیر ممکن است. این همان چیزی است که در ادبیات نظامی به آن مقاومت شبکه‌ای میگویند، مقاومتی که حتی با بالاترین حجم آتش مهاجم نیز فرو نمی‌ریزد. این را قسم یاد می‌کنم به خون پاک شهدا. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.